سلام به کانال آشپزی با زیبا، خوش اومدین. امروز میخوام دستور شیرینی سنتی شهر تبریز به اسم نقار رو بهتون آموزش بدم. لطفاً تا آخر این ویدیو ما رو همراهی کنید. ابتدا نصف لیوان آب، 1 لیوان شکر و 1 قاشق چایخوری آب لیمو رو داخل ظرف میریزم و روی حرارت ملایم میذارم تا شکر حل بشه و مواد غلیظی به دست بیاد. برای چک کردن غلظت مواد داخل ظرف آب چند قطره از مواد رو میریزم. اگه مواد به این شکل سفت بود کافیه. یک و نیم قاشق غذاخوری کره رو که توی دمای محیط بوده داخل ظرف میریزم و مواد داغ رو بهش اضافه میکنم و هم میزنم تا کره ذوب بشه. بعد 1 قاشق چایخوری هل و 1 و نیم لیوان شیر خشک رو بهش اضافه میکنم و با هم مخلوط میکنم. فقط دقت کنید تا قبل از اینکه مواد سرد بشه باید این کار انجام بدین. بعد نصف لیوان پسته و نصف لیوان بادام رو بهش اضافه میکنم و همه مواد رو با هم مخلوط میکنم. توی این مرحله هر قالبی رو که میخواین استفاده کنین باید داخلش رو سیلیکون بکشید تا در آخر بتونید مواد رو راحت از قالب جدا کنید. بعد مواد رو داخل قالب میریزم و سطح کار رو صاف میکنم. برای سطح کار کمی پسته میریزم و یکم با دستم فشار میدم تا داخل مواد بره و بهش بچسبه. روی قالب رو پلاستیک میکشم و برای 3 الی 4 ساعت داخل یخچال قرار میدم تا مواد سفت بشه. حالا خیلی راحت پلاستیک رو از داخل قالب برمیدارم و از مواد جدا میکنم و بعد برشش میزنم. اینم از این شیرینی خیلی ساده و خوشمزه. حتما درستش کنید و از خوردنش در کنار عزیزاتون لذت ببرید. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و نظرتون رو برای ما کامنت کنید. اگه هم تو کانال ما عضو نیستین حتما سابسکرایب کنید. مرسی از اینکه ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردین.